سلام رفیق. خوش اومدی به پادکستی که میخوام توش 8 فصل تمام درباره یه موضوعی که شاید ساده به نظر بیاد ولی کل زندگیمون رو میسازه حرف بزنیم. عادتها. حالا شاید از خودت بپرسی مگه میشه فقط درباره عادت حرف زد؟ آره، و مطمئن باش وقتی این سفر رو با من بیای میبینی که این موضوع اونقدری عمیق و پرجزئیاته که حتی اگه 8 ساعت هم دربارش حرف بزنیم هنوز جای ادامه دادن داره. خب بیاین از پایه شروع کنیم. عادت یعنی یه کاری که انقدر تکرارش کردی که دیگه بدون فکر انجامش میدی. مثلا وقتی صبح بیدار میشی و ناخودآگاه دستت میره سمت گوشی، یا مثل مسواک زدن قبل خواب. احتمالا هیچ وقت قبلش نمیشینی فکر کنی که خب حالا باید مسواک بزنم یا نه. فقط میری و انجامش میدی. عادت‌ها میتونن هم خوب باشن هم بد. فرقشون توی نتیجهشه. عادت خوب مثل ورزش کردن، کتاب خوندن، درست غذا خوردن. عادت بدم مثل سیگار کشیدن و پرخوری و یا حتی دیر خوابیدن. نکته مهم اینجاست. زندگی ما در واقع جمع همون عادت‌های کوچیکی هست که هر روز انجامش میدیم. یعنی شخصیت و آینده‌مون رو تصمیم‌های بزرگ نمی‌سازه، بلکه کارهای کوچیک و تکراریه که هر روز باهاشون سر و کار داریم. حالا چرا به نظرت مغزمون عاشق عادته؟ اینجا دیگه پای علم وسط میاد. مغز ما یه چیزو خیلی دوست داره. صرفه‌جویی در انرژی. وقتی یه کارو چند بار تکرار می‌کنی، مغز یاد می‌گیره اون کارو بذاره روی حالت اتوماتیک. اینجوری انرژی کمتری مصرف می‌کنه و برای تصمیم‌های مهم جا باز می‌کنه. به همین خاطره که مثلا رانندگی اوایل برات خیلی سخته، ولی بعدش دیگه بدون فکر دنده رو عوض می‌کنی. راهنما می‌زنی و حتی گاهی خیلی زود به مقصدت میرسی بدون اینکه یادت باشه تو مسیر دقیقاً چی کار کردی. این ویژگی هم خیلی خوبه هم خطرناک. خوبه چون میتونی کلی انرژی ذخیره کنی. خطرناک هم هست چون اگه یه عادت بد بیفته روی اتوماتیک دیگه کنترلش سخت میشه. دانشمندا میگن هر عادتی توی چرخه میچرخه. اولیش نشونه است. یه چیزی که مغزتو تحریک میکنه. مثلا صدای نوتیفیکیشن گوشی. بعدش عمل کردن کاری که انجام میدی، مثل اینکه بری سریع چک کنی کی پیام داده. بعدش هم پاداش، حسی که میگیری، مثل خوشحالی یا هیجان وقتی پیامو میخونی. این چرخه همینطوری تکرار میشه و مغزت کم کم اون مسیر عصبی رو قوی تر میکنه. حالا نتیجهش چی میشه؟ میشی برده یه عادت. چه خوب چه بد. حالا بیا چند تا مثال بزنیم. مثلا عادت داری وقتی خسته‌ای دستتو میبری سمت خوراکی شیرین، یا عادت داری وقتی حوصلت سر میره گوشیتو در میاری و میری تو فضای مجازی بی هدف میگردی. عادت داری شبها دیر وقت پای سریال بمونی و صبح با سختی بیدار شی. همه اینا شاید کوچیک به نظر برسن، ولی جمعشون همون چیزیه که توی 5 سال آینده ازت یه آدم موفق، سالم و شاد میسازه یا برعکسش. حالا چرا بعضی عادت‌ها انقدر سخت تغییر میکنن؟ اینو هممون تجربه کردیم. تصمیم میگیری یه عادت بد رو کنار بذاری، مثلا دیگه فست فود نخوری. 2 روز مقاومت میکنی، بعد دوباره برمیگردی سر جای اول. چرا؟ چون عادت فقط یه رفتار نیست. یه شبکه پیچیده از نشونه‌ها، احساسات و پاداش هاست. اگه فقط عمل رو قطع کنی ولی نشونه و پاداش رو تغییر ندی، مغزت مقاومت میکنه. پس برای تغییر عادت باید کل چرخه رو هدف بگیری. توی این پادکست میخواستم که فقط یه تصویر کلی براتون بسازم، اینکه بفهمی عادت‌ها چقدر قوی و تاثیرگذار هستن. قدم اول توی تغییر آگاهیه. یعنی اینکه بفهمی چه عادت‌هایی داری و هر کدوم چه اثری روی زندگیت گذاشته. یه تمرین ساده میخوام بهتون بدم. فردا صبح که بیدار شدی تا شب یه لیست بنویس از کاری کوچیکی که انجام دادی و تقریبا ناخودآگاه بودن. بعد نگاه کن ببین چند تاش مفید بوده و چند تاش نه. این میشه نقطه شروع تغییر تو. خب رفیق، این تازه اول راه بود. قراره توی پادکست های بعدی خیلی عمیق‌تر بریم سراغ این که چطور عادتهای خوب بسازیم، چطور عادتهای بد رو بشکنیم و چطور کل زندگیمون رو روی
ریل عادتهای مثبت بذاریم. دوستتون دارم، عاشقتونم. مرسی که همراه هم بودین. ممنون میشم که منو سابسکرایب کنید و لایک کنید. خداحافظ.